توی سریال فرام 3 چیز هیچ وقت تصادفی نیست. درختی که راه رو میبنده، کلاغ‌هایی که از آسمون خبر میدن و جاده‌ای که اجازه خروج نمیده. سوال اینجاست، آیا این شهر فقط یک زندانه یا یک آزمایش؟ خب امشب قرار حرف بزنیم. اگه حرف نزنم چی؟ اون وقت منم مثل بقیه‌تون رفتار میکنم. یعنی چی؟ یعنی این بار قرار نیست فقط ازت بترسم، قرار فهمت کنم. از همون اول این شهر چیه؟ تو اول بگو، شهر رو چطور میبینی؟ نه یک شهر معمولی، نه یک نفرین ساده. چیزی توی اینجا از جنس تصادف نیست، هر چیزی توی اون قانون داره. شب که میشه شما ظاهر میشید، طلسم ها کار میکنن، آدم ها دور هم جمع میشن تا زنده بمونن و همه چیز انگار به شکلی طراحی شده که انسان رو وارد یک فشار روانی دائم بکنه. پس من میگم این شهر بیشتر از اینکه یک زندان باشه یک سیستمه. سیستم؟ بله، سیستمی که آدم ها رو فقط نمیترسونه، اونها رو آزمایش میکنه. یک الگو وجود داره، ماشین وارد میشه، درخت توی جاده ظاهر میشه و قبل از اینکه کسی بفهمه چه اتفاقی افتاده، کلاغ‌ها آسمون رو پر میکنن. پس بگو ببینم، کلاغ‌ها شاهد ورود مان یا بخشی از سیستم شهر؟ چرا از کلاغ‌ها نمیپرسی؟ با پرواز کردنشون حرف میزنن. اگه بخوام بدونم از نظر زیست شناسی و بقا چرا اینطور پرواز میکنن، میتونم بگم پرواز کلاغ‌ها یک نمایش قدرت و استراتژی بقاست. کلاغ‌ها پرندگان خیلی باهوشی ان. برخلاف پرنده‌های کوچیک‌تر که دائما بال میزنن، کلاغ‌ها استاد بهره‌گیری از جریان‌های هوایی ان. اونا وقتی اوج میگیرن از جریان گرمایشی زمین استفاده میکنن تا انرژی کمتری مصرف بکنن. از لحاظ هوشیاری محیطی میتونم بگم پرواز نامنظم یا گاهی بال زدنشون برای اینه که همیشه حواسشون به تهدید باشه. موجوداتی هستند که به شدت قلمرو طلبن و دائما در حال بررسی محیط از بالان. از لحاظ بازیگوشی و یادگیری خب مطالعات نشون داده که کلاغ‌ها فقط برای جابجایی پرواز نمی‌کنن. اونا در بین پرنده‌ها جزو معدود گونه‌هایی هستند که بازی هم می‌کنن. یه الگوی پروازی معروف دارن که بهش میگن از the crow flies یا پرواز به شکل کلاغ که گفته میشه مستقیم ترین مسیره، هرچند که ممکنه با واقعیت فاصله داشته باشه. و توی دنیای نمادها و باورهای عامیانه میشه گفت این قضیه خیلی جذاب تره، چون تو خیلی از فرهنگ‌ها کلاغ‌ها رو مرزبانان بین دنیای زنده و مرده میدونن. پرواز موجدار و سیاه اونا توی آسمون اغلب به عنوان نشونه یا هشدار تلقی میشد. اگه کلاغ در حال پرواز دایره‌وار دیده میشد، مردم محلی اون رو به عنوان نشونه از تغییر آب و هوا یا تغییر تو سرنوشت تفسیر میکردن. اونا میتونن ناظران خاکستری باشن. تو اسطوره شناسی نورس یکی از خدایان اونها 2 کلاغ به اسمهای هوگین یعنی فکر و مولین به معنای حافظه داشت که هر روز جهان رو دور میزدن و خبرها رو براش میآوردن. و داستان پشت پرواز کلاغ‌ها اینجا یک جورایی جمع‌آوری اطلاعات هستش یا خبرچینی. اگر بخوام از لحاظ آیرودینامیک خاص بهش نگاه بکنم، اگه به بال زدن اونا دقت کرده باشی، کلاغ‌ها بالای پهن و انگشت مانندی دارن. این ساختار بهشون اجازه میده که مانور خیلی زیادی رو در هوای متلاطم بتونن انجام بدن. یهویی ترمز کنن یا یک جا مسیرشون رو عوض بکنن. این بی‌نظمی توی پرواز در واقع تسلط مهندسی بدن اونهاست. خب بالاخره چی شد؟ من باید سوال بپرسم. خب من فقط یه هیوله شبگردم. کلاغ‌ها در سریال فرام در واقع به عنوان نظاره‌گرن. همیشه قبل از وقوع اتفاقای شوم یا ورود تازه واردا حضور دارن. نحوه پروازشون توی یک صحنه هست و یک چرخش غیر طبیعی دارن. در واقع این پرنده ها توی این سریال نقش دوربین های مداربسته شهر رو بازی میکنن. اونا بخشی از سیستم دفاعی یا سیستم شکارچی شهرن که وقتی غریبه ها وارد میشن به نوعی اعلام حضور میکنن یا به قول معروف مسیر رو تلاش میکنن مسدود بکنن. به علاوه اینا میتونن مرز بین واقعیت و کابوس باشن. تو اساطیر و نمادشناسی که سازندگان سریال از اون الهام گرفتن، کلاغ و زلاق میانجی بین دنیای زنده ها و مردگان هست. وقتی کلاغ‌ها رو تو صحنه ورود می‌بینین، اونا در حال پرواز از دنیای خارج به دنیای داخل شهرن. این یعنی ورود خانواده به فضایی که قوانین فیزیک و زمان تو اون شکسته شده. در رابطه با نظریه‌هایی که درباره ماهیت این کلاغ‌ها توی سریال هم میگن، نظریه ناظر داریم یا ابزرور که بعضیا معتقدن کلاغ‌ها در واقع روح ساکنان قبلی و نگهبانان شهر بودن که چشم دارن تا همه چیز رو زیر نظر بگیرن.
میتونم به نظریه اتصال بین موجودات شب اشاره بکنم. بعضیا معتقدن کلاغ‌ها با موجوداتی که شب‌ها شکار میکنن یا همون هیولاها در ارتباطن. اونا روزها جاسوسی میکنن و مکان قربانیان رو اطلاع میدن. خب تو گفتی این شهر یه سیستمه، اما وقتی اون خانواده بیچاره متیوز وارد جاده شدن، سیستم چطور از اونها استقبال کرد؟ فکر میکنی چرا پرنده ها اون طرف درخت بودن و هیچ وقت نمی اومدن به طرف خانواده متیوز و توی فضای بعد از درخت دایره وار میچرخیدن؟ اونا ترسیده بودن؟ نه، اگه دقت کرده باشی رفتار کلاغ‌ها تو اون صحنه اصلا آروم نیست. اونا حالتی تهاجمی و جهت‌دار دارن. این نشون میده که از نظر سازندگان سریال اون کلاغ‌ها موجودات خیلی هوشمندن، نه پرنده‌های عادی. اونا در واقع داشتن خانواده رو به سمت سرنوشت شومشون بدرقه می‌کردن. و یک نکته ظریف وجود داره. اگه سریال رو جلوتر دیده باشی می‌بینی که توی فرام هیچ چیزی تصادفی نیست. اون کلاغ‌ها در واقع اولین نشونه یا اومن برای خانواده متیوز بودن. اونها نادیده گرفتن و به مسیرشون ادامه دادن. و مسیرشون به کجا رسید؟ یک جاده مستقیم که هر چی توی اون میرن دوباره به ما میرسن. آیا شهر مثل یک حلقه علیه مثل سریال دارک؟ موضوع چرخش توی دونه دایره توی سریال فرام دقیقاً همون چیزی که این سریال رو از یک اثر معمولی به یک کابوس روانشناختی تبدیل میکنه. اینکه جاده مستقیما به مقصد نمیرسه و همیشه به همون شهر برمیگرده فراتر از یک اتفاق ساده است. این تجلی نماد اوروبروس هست، ماری در حال خوردن دم خودش. این نماد باستانی دقیقاً نشون دهنده بازگشت ابدی، چرخه پایان ناپذیر و تکراره. توی سریال فرام شهر مثل یک موجود زنده عمل میکنه که قربانیاش رو میبله تا انرژی بگیره و بعدش اونا رو توی یک چرخه تکراری زندانی میکنه تا نتونن از این چنبره خارج بشن. جاده در واقع همون دم ماره که به دهنش میرسه. هر چقدر هم که با سرعت و در خط مستقیم حرکت بکنی دوباره به همون نقطه شروع میرسی. تفاوت در واقع در زمان و مکانه. در سریال دارک لوپ ها بر پایه زمان بودن، سفر در زمان، گذشته و آینده‌ای که به هم گره خورده بودن. اما در فرام ما با یک لوپ مکانی روبرو هستیم. در دارک شما به زمان دیگه میرید اما مکان همونه. در فرام شما به مکان دیگه میرید اما فضا به گونه‌ای تغییر شکل داده شده که شما رو دوباره به همون نقطه مبدأ برمیگردونه. این دیگه فیزیک عادی نیست. دقیقاً این یک مفهوم ریاضی به اسم هندسه غیر اقلیدوسی هست. در دنیای واقعی اگر توی یک خط مستقیم بریم از شهر دور میشیم، اما توی فرام قوانین فیزیک جوری تا شدن که خط مستقیم در واقع یک دایره است، مثل راه رفتن روی سطح یک کره. اینجا با مفهوم به اسم واقعیت حبس شده یا پاکت ریالیتی روبرو هستیم. انگار بخشی از جهان توی یک دونه حباب گیر افتاده که قوانین فیزیک توی اون از کار افتادن. وقتی کلاغ‌ها رو دیدیم که به اون شکل پرواز می‌کردن در واقع داشتن مرزهای این حباب رو نشون می‌دادن. این شهر مثل یک سلول یا زندان عمل می‌کنه که توی یک فضای ناخودآگاه یا واقعی جدا افتاده از جهان گیر کرده. خیلی خوب سیستم رو فهمیدی، ولی بگو ببینم چرا هیچ راه خروجی وجود نداره؟ برای این چرخش اجباری 3 نظریه متافیزیکی خیلی قوی وجود داره. اول نظریه برزخ یا آزمایشگاه روانی هستش، The Psychological Mirror. شاید اصلاً جاده‌ای وجود نداره، شاید شهر افکار و آسیب‌های درونی ساکنانش رو بازتاب میده. شخصیت‌ها وقتی وارد میشن که تو زندگیشون به بنبست رسیده باشن، این لوپ فیزیکی بازتابی از لوپ ذهنی اوناست. یعنی تا زمانی که نتونن با تروما یا گناهان گذشتهشون روبرو بشن، جاده هیچ وقت اونا رو به بیرون هدایت نمی‌کنه. دوم نظریه شبیه سازی هستش، Simulation Theory. شهر مثل یک محدوده تعریف شده توی یک بازی کامپیوتریه که دیوارهای نامرئی داره. وقتی شخصیت‌ها به لبه نقشه میرسن، سیستم اونها رو به مرکز یا اسپام پوینت میرسونه. کلاغ‌ها تو این نظریه نقش کدهای ناظر یا ناظران سیستم رو دارن که توی این محدوده نظارت میکنن. و سوم نظریه تغذیه انرژی. تو خیلی از متون باستانی موجودات شیطانی از طریق ترس و ناامیدی تغذیه میشن. این لوپ جاده‌ای باعث میشه قربانی‌ها هر بار که تلاش میکنن فرار کنند و شکست میخورن ناامیدتر بشن. این ناامیدی سوخت شهره. پس لوپ وجود داره تا امید رو از اونها بگیره و اونها رو تو وضعیت خیلی خنثایی نگه داره. شما ما رو نمیکشید، شما ما رو میدوشید. گشنم شد. زهر مار. اما یک چیزی رو هنوز نگفتیم. اگه این شهر یک سیستمه، پس چه کسی اونو ساخته؟ و مهمتر از اون، چرا بعضیا همون اوایل ورود به شهر پسر سفیدپوش رو میبینن؟ و این دقیقاً جایی هست که داستان تازه ترسناک میشه.